فکر میکنیم هیچ کس یک زن را بهتر از یک زنی دیگر نمیفهمه. زنی که میداند ترس از قضاوت شدن یعنی چه. میداند نگاه دیگران به لباس، انتخاب، ازدواج و زندگیش چه حسی داره. میداند وقتی که میگویند دختر خوب این کار را نمیکنه، پشت این جمله چه چیزهایی پنهان است. اما یک سوال عجیب وجود داره. اگر زنان اینقدر تجربه های مشترک دارند، چرا گاهی سخت‌ترین قضاوت‌ها علیه یک زن از زبان زنی دیگری شنیده میشه؟ چرا زنی به زنی دیگری میگه که چرا اینطور لباس پوشیدی؟ چرا ازدواج نکردی؟ چرا طلاق گرفتی؟ چرا اینقدر کارای بلند پروازانه میکنی؟ زن باید این چیزا رو تحمل کنه. و گاهی حتی زنی که خودش قربانی خشونت بوده، ممکن است همو خشونت یا همو نگاه را به زنی دیگری منتقل کنه. پس آیا زنها واقعا یکدیگر را میفهمند؟ یا گاهی آنچه از نسل‌های قبل یاد گرفتیم میان خود ما تکرار میکنیم؟ امروز میخواهیم درباره همین تناقض صحبت کنیم. درباره رقابت، قضاوت، خشونت و در کنار همه اینها درباره همدلی میان زنان. سلام، به شهنامه بامیانی خوش آمدید. از کودکی بسیار از دخترها یاد میگیرند که چگونه دختری خوبی باشند. آرام باشند، مؤدب باشند، زیاد حرف نزنند، لباس مناسبی بپوشند، مراقب رفتارشان باشند، آبروی خانواده را حفظ کنند. وقتی جملات بارها و بارها تکرار میشه، کم کم تبدیل به چیزی میشه بیشتر از توصیه. تبدیل میشه به معیار قضاوت. و شاید عجیب ترین بخش ماجرایی باشه که بعدها همون معیارها را ممکن است خود ما درباره زنان دیگه به کار ببریم. مثلا زنی را میبینیم که لباس متفاوتی پوشیده و سریع فکر میکنیم لباسش مناسب نیست. یا زنی را میبینیم که در سن بالاتری ازدواج کرده و میپرسیم چرا تا حال ازدواج نکرده بود. یا زنی را میبینیم که تصمیم گرفته اولاد نداشته باشه و میگوییم زن بدون اولاد مگر کامل است. اینجا یک مفهوم مهم در روانشناسی جنسیت مطرح میشه. جنسیت درونی شده. یعنی فرد پیام‌ها و باورهای تبعیض‌آمیزی را که درباره جنسیت خود در جامعه یاد گرفته تا حدی درونی کنه و بعد اونا را درباره خودش و یا زنان دیگه به کار ببره. پژوهش‌های روانشناسی جنسیت این مفهوم را به عنوان یکی از راه‌هایی بررسی می‌کنه که از طریق او پیام‌های مربوط به فرودست دانستن زنان میتونند در خود ارزیابی زنان و رفتار اونا نسبت به زنان دیگه باز تولید شوند. اما اینجا باید خیلی مراقب باشیم. این به این معنی نیست که زنان دشمن خودشان هستند. نه، اصلا به این معنی نیست. و به این معنی هم نیست که هر زنی دیگری را قضاوت میکنه الزاما دچار زن ستیزی درونی شدن. نه، انسان ها پیچیده تر از اینا هستند. گاهی قضاوت از حسادت می آید، گاهی از رقابت می آید، گاهی از ترس، گاهی از تربیت، گاهی هم از باورهای مذهبی یا فرهنگی و گاهی فقط از این واقعیت که ما انسان ها تمایل داریم جهان را با معیارهایی که خود ما یاد گرفته ایم بسنجیم. پس سوال مهمتر این است چه چیزی به ما یاد داده شده که او را حقیقت مطلق تصور میکنیم. تصور کنید در یک محیط کاری فقط یک زن قرار است که ترفیع بگیره. یا در یک خانواده دو عروس مدام با یکدیگر مقایسه میشن. یا در یک جامعه ارزش دخترها با زیبایی، ازدواج یا توجه گرفتن از مردا سنجیده میشه. در چنین شرایطی رابطه زنان میتونه از همکاری به رقابت تبدیل شود. اما اینجا یک نکته مهم وجود داره. رقابت میان زنان لزوما نتیجه ذات زنانه نیست. ساختار اجتماعی میتونه رقابت ایجاد کنه. اگر جامعه به زنها این پیام را بده که فقط یکی از اونها میتونن زنی موفق، زنی زیبا، زنی محبوب یا زنی شایسته باشه،
طبیعی است که رابطه میان اونها گاهی رقابتی شود. در محیط‌های کاری پژوهشگران از مفهومی به نام پدیده ملکه زنبور صحبت می‌کنند. این اصطلاح برای توصیف برخی موقعیت‌ها به کار رفته که زنان در موقعیت‌های قدرت و جای حمایت از زنان دیگر ممکن است فرصت‌های اونا را محدود کنند. اما پژوهش‌های جدیدتر تایید می‌کنند که نباید این پدیده را به یک ویژگی عمومی زنانگی دانست. یعنی همه زنها چنین ویژگی ندارند و اگر ما بخوایم این را عمومی بسازیم یک کار نادرست است. یک مرور نظاممند از پژوهش‌ها نشان داده که این پدیده به زمینه سازمانی و میزان نابرابری جنسیتی وابسته است. همچنین پژوهش‌های تجربی نشان داده که این رفتار بیشتر در محیط‌های دیده میشه که زن بودن با جایگاه پایین‌تر یا رقابت جنسیتی شدیدتر همراه هستند. پس شاید بهتر باشه سوال را این رقم مطرح کنیم. آیا زنان با یکدیگر رقابت میکنن؟ بله و گاهی. اما سوال مهمتر این است که چه شرایطی زنان را به رقابت با یکدیگر وادار میکنن؟ اگر تعداد فرصتها کم باشه، اگر جامعه زنان را دائما با یکدیگر مقایسه کنه، اگر موفقیت یک زن به معنای شکست زن دیگری تصور شود، همکاری سخت‌تر میشه. و شاید یکی از مهمترین راه‌های تغییر این وضعیت این باشه که به زن‌ها یاد بدهیم موفقیت یک زن لزوماً جای دیگری را از زن دیگری نمیگیره. هر کس به اندازه تلاشش موفق میشه. حالا به بخش حساستر بحث برسیم. آیا زن‌ها میتونن علیه زنان خشونت کنن؟ آیا خشونت زن علیه زن داریم؟ بله. متاسفانه بله داریم. و اگر بخوایم درباره زنان صادقانه صحبت کنیم نباید این واقعیت را پنهان کنیم. خشونت فقط مشت و ضربه نیست. میتونه روانی باشه، کلامی باشه، اجتماعی باشه، اقتصادی باشه یا حتی در یک رابطه نزدیک اتفاق بیفته. زنی میتونه زنی دیگری را تحقیر کنه، تهدید کنه، از جمع حذف کنه، شایعه درباره او منتشر کنه یا تلاش کنه اعتبار اجتماعی او را از بین ببره. در روانشناسی اجتماعی شکل‌هایی از پرخاشگری که به روابط و جایگاه اجتماعی فرد آسیب می‌زنند با مفاهیمی مانند پرخاشگری روابط بررسی شدند. اما یک اشتباه مهم وجود دارد. نباید بگوییم این نوع رفتار ذاتاً زنانه است. پرخاشگری انسانی شکل‌های مختلفی دارد و زنان و مردان می‌توانند در او نقش داشته باشند. در مورد خشونت شریک عاطفی پژوهش‌ها نشان میده که زن‌ها هم میتونن مرتکب خشونت شوند. هرچند پژوهش درباره زنان مرتکب خشونت در مقایسه با ادبیات گسترده‌تر درباره مردان هنوز محدودتر است و زمینه و نوع خشونت اهمیت زیادی دارد. مرورهای نظاممند نیز تاکید کرده که درباره عوامل خطر و مسیرهای منتهی به خشونت توسط زنان ما هنوز دانش کافی نداریم. بنابراین اگر زنی به زن دیگری خشونت میکنه نباید بگوییم پس زنان خودشان مقصر هستند، زنان خودشان باعث و بانی خشونت هستند. این نتیجه گیری کاملا اشتباه است. وجود خشونت زن علیه زن واقعیت خشونت علیه زنان را نفی نمیکنه، بلکه نشان میده که روابط انسانی پیچیده تر از یک تقسیم بندی ساده زن در برابر مرد هستند. این بحث در افغانستان شکل خاصی پیدا میکنه. در بسیار از خانواده‌ها زنان در کنار مردان بخشی از شبکه‌ای هستند که هنجارهای اجتماعی را به نسل بعدی منتقل میکنن. مادر به دختر میگه این کار را نکن. مردم چی بگن؟ خواهر به خواهرش میگه اگر شوهرت عصبانی شد تحمل کن. به خاطر که زندگی بهتری داشته باشی تحمل کن. به خاطر اولادهای تحمل کن. خشوع به عروسش میگه ما هم همین چیزها رو تحمل کردیم، ما هم در خانه خسرانم لط و کوب شدیم، چیزی تازه ای نیسته. زن مسن‌تر به دختر جوان میگه که ما در زمان خود ما چنین آزادی‌هایی نداشتیم.
تو چرا چنینی یا چنانی. اما این جملات همیشه از بدخواهی نمی آید. گاهی زنی که خودش سالها در یک ساختار محدود کننده زندگی کرده همو قواعد را تنها شکل ممکن تصور میکنه. او ممکن است واقعا باور داشته باشه که داره به دختر جوان کمک میکنه. و اینجاست که موضوع بسیار پیچیده میشه. گاهی کسی که یک قاعده را به ما منتقل میکنه، گاهی کسی که یک قانون نانوشته شده را به ما منتقل میکنه، شاید خودش هم زمانی قربانی همون قانون بوده باشه. اما این به معنای بیگناه یا مقصر بودن همه زنان نیستن. ما باید میان فرد و ساختار اجتماعی تفاوت بگذاریم. یک زن ممکن است همزمان قربانی یک هنجار باشه و همزمان همو هنجار را به دیگری منتقل کنه و زن دیگری را قربانی او هنجار کنه. و این دو واقعیت میتوانند همزمان وجود داشته باشه. اگر زنان میتونن یکدیگر را قضاوت کنند، اگر میتونن علیه یکدیگر خشونت کنند، اگر میتونن هنجارهای محدود کننده را باز تولید کنند، پس آیا راه دیگری هم وجود داره؟ قطعاً. شاید یک از زیباترین تجربه های انسانی ای باشه که یک زن دیگری را ببینه و به او بگوید تو تنها نیستی. یک دوست، یک خواهر، یک مادر، یک معلم، یک همکار. گاهی فقط یک زن دیگه که بگوید من میفهمم چی میگی، همدلی میتونه بسیار قدرتمند باشه. اما همدلی به این معنا نیست که همه زنها باید مثل هم فکر کنن. برعکس، شاید فهمیدن یکدیگر یعنی بتوانیم با وجود تفاوت‌ها حق انتخاب یکدیگر را به رسمیت بشناسیم. یک زن ممکن است ازدواج را انتخاب کنه. زن دیگری شاید نکنه. یکی مادر شدن را بخواهم، یکی دیگه اولاد نخواهم، یکی زندگی سنتی را دوست داشته باشه، یکی دیگه زندگی متفاوتی را میخواد انتخاب کنن و هیچ کدام مجبور نباشند انتخاب خودشان را به عنوان تنها راه درست زندگی و دیگری تحمیل کنند. همبستگی زنان نباید به معنای یکسان بودن زنان باشد، بلکه شاید به معنای ای باشه که تفاوت‌های یکدیگر را تحمل کنیم بدون ای که ارزش انسانی یکدیگر را زیر سوال ببریم. شاید امروز باید از خود ما بپرسیم وقتی یک زن را میبینیم که متفاوت از ما زندگی میکنه، اولین واکنش ما چی هستن؟ قضاوتش میکنیم، مقایسه میکنیم، حسادت میکنیم یا نگرانی او میشیم یا شاید هم کنجکاو باشیم که چرا چنین کار را انجام میده. شاید به جای ای که بگوییم چرا این طور زندگی میکنه، شاید بهتر باشه که بپرسیم چه چیزی باعث شده او چنین انتخابی داشته باشه. این تغییر کوچک در سوال میتونه تغییر بزرگی در نگاه ما ایجاد کنه. شاید زنان همدیگر را همیشه نمیفهمند، همونطور که هیچ گروه انسانی همیشه یکدیگر را نمیفهمند. گاهی زنان یکدیگر را قضاوت میکنند، گاهی با هم رقابت میکنند، گاهی حتی به یکدیگر آسیب میزنند. اما در طرف دیگر این داستان چیز بسیار قدرتمند وجود دارد: همدلی. توانایی ای که تجربه زنی دیگر را حتی اگر شبیه تجربه ما نباشه جدی بگیریم. شاید لازم نباشه همه زنان شبیه هم باشن. شاید لازم نباشه که همه زنان ازدواج کنن، مادر شون، کار کنن، لباس، خانه یا زندگی یک نواختی داشته باشن. شاید کافی باشه یاد بگیریم زنی که متفاوت از ما زندگی میکنه دشمنی من نیست. و شاید بزرگترین شکل همبستگی زنها این نباشه که همیشه از یکدیگر دفاع کنند، بلکه این باشه که به یکدیگر اجازه بدن که خودشان باشن. چون گاهی یک زن بیش از هر چیز به زنی دیگر نیاز داره که به او نگویه اینطور زندگی کو، بلکه باید به او بگویه که زندگیت را با آگاهی انتخاب کو. من انتخابت را محترم میدانم. شاید سوال امروز دیگه فقط این نباشه که آیا زنان واقعا یکدیگر را میفهمند. شاید سوال عمیق‌تر این باشه که
آیا میتونیم یاد بگیریم حتی وقتی همدیگر را کاملا نمیفهمیم باز هم به